تورم لثه یه وضعیت معموله، در واقع یه مسئله معموله که دلایل مختلفی میتونه داشته باشه. اگه شما برای مدت زیادیه که لثه‌هاتون متورمن، باید به دندونپزشکتون در اسرع وقت مراجعه بکنید. توی این ویدیو میگیم که چه دلایلی داره تورم لثه، چجوری میشه درمانش کرد و تو فاصله مراجعه به دندونپزشکتون چه کارهایی میتونید بکنید تا اون تورم کمتر بشه. با من تو ادامه این ویدیو همراه باشید. سلام، من دکتر زهیرم، منیجر دنتراپی. خوش اومدید. من توی این چنل ویدیوهای در مورد دندونپزشکی درست میکنم. اول از همه میخوایم بریم سراغ دلایل تورم لثه. مهمترین دلیل تورم لثه جینجیوایتیسه. جینجیوایتیس به التهاب بافت نرم اطراف لثه میگن که شما در اثر مسواک نزدن و عدم رعایت بهداشت و موارد دیگه میتونید مبتلا به جینجیوایتیس باشید. خبر خوب درباره جینجیوایتیس اینه که قابل برگشته و شما با رعایت بهداشت و چکاپ‌هایی که زیر نظر دندونپزشکتون دارید میتونید برطرفش بکنید. خبر بعدش اما اینه که چون معمولا علامتی نداره ممکنه متوجهش نشید و این حالت اگه ادامه پیدا بکنه میتونه باعث تبدیل جینجیوایتیس به پریودونتایتیس بشه. حالا پریودونتایتیس چیه؟ التهاب بافت سخت اطراف لثه هستش. به عبارت دیگه وقتی که بافت نرم لثه‌تون ملتهب میشه، قرمز میشه، یکم خونریزی داره، شما بهش رسیدگی نمی‌کنید، همچنان رعایت بهداشتتون رو انجام نمیدید، کم کم عفونت و التهاب از بافت نرم میره به استخونتون و وقتی رسید به استخونتون میتونه باعث تحلیل استخون بشه که به این حالت میگیم پریودونتایتیس. خبر بد راجع به پریودونتایتیس اینه که برخلاف جینجیوایتیس قابل برگشت نیستش. یعنی دیگه اگه استخونتون تحلیل رفته. در مورد جینجیوایتیس و پریودونتایتیس تفاوت‌ها و داستانایی که هر کدومشون دارن توی این ویدیو میتونید بیشتر اطلاعات کسب کنید. دلیل بعدی که لثه‌ها متورم میشن کمبود ویتامین‌های B و C، مخصوصا ویتامین C هستش. اگه خیلی ساده بخوام بگم، ویتامین C یه ملاط خوب برای بنای لثه است. پس تا جایی که میتونید پرتقال بخورید. همچنین اگه نوزادی دور و برتون دارید یا اگه مادرید و فرزندتون به تازگی به دنیا اومده و با کمبود ویتامین C مواجه هستش، حتما برای درمانش با پزشکشون مشورت بکنید. دلیل بعدی که میتونه باعث تورم لثه‌ها بشه در واقع یه سری عفونت‌های ویروسی و قارچی هستن که نمودشون میشه تورم لثه. مثلا اکیوت هرپتیک جینجیواستوماتایتیس که توسط ویروس هرپس ایجاد میشه، یکی از نمودهاش، یکی از علائمش تورم لثه هستش. حالا شما از کجا بفهمید که اکیوت هرپتیک جینجیواستوماتایتیس دارید؟ این اصلا کار شما نیست. شما وقتی که لثه‌تون متورم میشه تشریف میبرید پیش دندونپزشکتون، یه سری معاینات انجام میشه، احتمالاً مشکل لثه‌ای و در واقع منشأ دندونی و دهانی داره که حل میشه. اما اگه دندونپزشکتون نتونه تشخیص بده که دقیقاً چه موردی هست که باعث تورم لثه شده، مثلا شما بهداشت دهانی خوبی دارید، باردار نیستید، همه اینا رو اوکین توش، ولی باز هم لثه‌هاتون متورمه، اونجاست که دندونپزشکتون احتمالاً شما رو ارجاع میده به متخصص بیماری‌های دهان یا به متخصصای پزشکی و اونا متوجه میشن که مثلا شما مبتلا به همون اکیوت هرپتیک فلان هستید. پس در واقع الزاماً تورم لثه ها منشأ دهانی و دندانی ندارن، میتونن نمود یک بیماری بزرگتر توی بدن ما باشن. و گزینه آخر که البته یه مقدار متفاوته با بقیه گزینه‌ها این هستش که ممکنه دندون شما پوسیده شده باشه، پوسیدگی به سطح زیر لثه و ریشه رسیده باشه، اونجا یه آبسه داده باشه، اونجا یه تورم موضعی شما حس بکنید، احتمالاً خروج چرک دارید، احتمالاً درد دارید، البته ممکنه درد هم نداشته باشید. اونجا اون حالت آبسه هستش که بهترین راهش تخلیه چرک از داخل دندون هستش. یعنی احتمالاً دندون عصبش آسیب دیده، با یه عصب کشی مشکلتون حل میشه و البته ممکنه آنتی بیوتیک نیاز باشه مصرف بکنید و مواردی به این شکل. حالا اگه میخوای در مورد پوسیدگی بیشتر بدونی این ویدیو رو ببین و اگه ویدیو تا اینجا برات مفید بود لایک و سابسکرایب کن. حالا میخوایم ببینیم درمان لثه متورم چی هستش یا بالقوه چه درمانهایی میشه برای لثه‌های متورم انجام داد.
یه درمانی که خیلی تیپیکال هستش و به عنوان خط اول معمولا استفاده میشه توسط دندونپزشکا جرمگیریه. شما وقتی که لثه ملتهب دارید، اولین چیزی که احتمالاً یه دندونپزشک بهش شک میکنه اینه که جرم زیر لثه‌ای دارید. اوضاع لثه‌هاتون خلاصه خیلی سالم و خوب نیستش. اونجا با یه جرمگیری ممکنه مشکل حل بشه. البته یه طیف وسیع داره بیماری‌های پریودونتال یا بیماری‌های لثه‌ای و در واقع درمانش هم همینطور هستش. ممکنه از یه جرمگیری ساده تا یه جراحی پیچیده‌تر ادامه داشته باشه. ولی چیزی که تیپیک هستش همون جرمگیریه. حالا بنا به تشخیصی که دندونپزشک شما میده ممکنه درمان‌ها با هم متفاوت باشه. خب تا اینجا گفتیم که درمان بیماری‌های لثه به چه شکل هستش. قبلش گفتیم که اصلا دلایلش چیه. الان می‌خوایم برسیم به این که اگه شما لثه متورم دارید چه کارهایی میتونید براش توی خونه انجام بدید. حالا به هر دلیلی فعلا دسترسی به دندونپزشکتون ندارید یا نمیتونید برید یا هر چیز دیگه‌ای، می‌خوایم ببینیم توی خونه چی کار میشه کرد که یه مقدار این تورم اوضاعش بهتر بشه. مهمترین و ساده ترین کاری که خیلی فراموشش میکنن اینه که با مسواک سافت و به آرومی مسواک بزنید. لثتون رو بیشتر از چیزی که تحریک شده دیگه تحریک نکنید. توی نخ دندون کشیدن هم حتما باید حواستون باشه. ما توی آموزش نخ دندون میگیم که نخ دندون باید بره به زیر لثه و اون سطوح رو تمیز بکنه، ولی اگه این کارو خیلی خشن انجام بدید طبیعتاً لثتون رو تحریک میکنه. آموزش نخ دندون هم اینجاست. کار بعدی که باید بکنید اینه که سعی بکنید آب زیاد بنوشید، مخصوصا الان که فصل گرماه و همه احتمالاً گرما زده میشیم و به آب نیاز خواهیم داشت. پس آب زیاد بنوشید باعث میشه که محیط دهانتون تر بمونه، جرم و پلاکا شسته بشن و برن و خود این تر بودن محیط دهان کمک میکنه که سلامت دندونا و لثه ها بیشتر حفظ بشه. کار بعدی که میتونید بکنید اینه که مصرف محرک‌ها رو متوقف بکنید یا حداقل کمش بکنید. الکل، سیگار و حتی قهوه، اینا میتونه باعث تحریک بافتای دهانتون بشه. اگه زخمی، التهابی، عفونتی اونجا هست میتونه باعث تشدیدش بشه. پس لطفاً اگه لثه‌هاتون متورمه یکم کمتر مصرف بکنید. ایدئالش اینه که اصلا مصرف نکنید، ولی اگه براتون سخته و نمیتونید یهو بذاریدش کنار، حداقل تو ذهنتون باشه که نسبت به روزهای قبلی این موادی که اسم بردم رو کمتر مصرف بکنید تا کمتر بافتای دهانتون تحریک بشه. و کار آخری که میتونید بکنید اینه که آب نمک غرغره بکنید. اگه اونجا اون التهاب باعث شده که درد توی شما به وجود بیاد، میتونید یه مقدار آب نمک غرغره بکنید، یکم کمک میکنه به تسکین دردتون. در نهایت هم اینو باید بگم که میرسیم به اون جمله کلیشه‌ای پیشگیری بهتر از درمان. شما وقتی که برای پیشگیری هزینه‌ای میکنید یا وقتی میذارید، به مراتب این هزینه و وقت کمتر از درمانشه. پس به فکر پیشگیری باشید. میدونم که دنیا خیلی سریعه، وقت کمه، اما سلامتی خریدنی نیست. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.